همه جان دادنم یک نظر به آدم جان دادنم جان زهرا با محمد یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی هر کی کارش داره صدا بزنه یا علی داشتم بیام تو حرم شما بشینم پیغمبر اکرم فرمود یا علی انا و انت ابوا هذه الامه من و تو پدر این امتی علی جان هیچ پدری بچه بدش از خونه بیرون نمیکنه اومدم بگم روسیاس آقا اومدم بگم آقا اومدم یا صاحب الزمان روز جمعه است آقا ممنونتم آقا یا علی خیلی ها بهتون التماس دار گفتن